توی این ویدیو میخوام 5 تا از اشتباهات رایج توی نقاشی با تکنیک مداد رنگی و راه‌های صحیح اجرا کردن اونها رو براتون توضیح بدم. پس حتما تا آخر این ویدیو رو همراه من باشین. سلام، من لیلی ام. به یه ویدیو لیلون آرتی دیگه با من خیلی خوش اومدین. برای حمایت ازم یادتون نره که حتما کانال من رو سابسکرایب کنید و ویدیوها رو لایک بکنید و نظراتتون هم برام بنویسین. برای دیدن نقاشی هم میتونین پیج اینستاگرام من با آدرس لیلون آرت رو فالو بکنین. دیگه این که اگر میخواین راجع به دوره‌های آموزشی من اطلاع داشته باشین، توی کانال تلگرامی که دارین آدرسش رو زیر میبینین میتونین برین شرایطش رو بخونین. ضمناً اگر که دوست دارین اسپانسر ویدیوهای من باشین حتما توی واتساپ یا تلگرام با من ارتباط برقرار کنین. خب بریم سراغ ویدیوی این هفتهمون که راجع به 5 تا از اشتباهات رایج توی نقاشی با تکنیک مداد رنگی هستش که شما اگر این 5 تا اشتباه رو بدونین چیا هستن و درستش بکنین و درست انجامشون بدین، یک عالمه روی کیفیت کارتون تاثیر میذاره. اولین و مهمترین اشتباه توی تکنیک مداد رنگی نداشتن کنترل روی فشار دستتون هست، یعنی فشاری که مداد روی کاغذ وارد میکنه. نمیشه گفت فشار کم اشتباهه، نمیشه گفت فشار زیاد اشتباهه. هر کدوم تو جای اشتباه میتونن اشتباه باشن و تو جای درست میتونن درست باشن. پس باید شما توی هر مرحله از نقاشیتون بدونین که فشار دستتون رو چجوری کنترل بکنین، هر رنگی که برمیدارین فشار دستتون چقدر باشه، اینکه تو چه لایه‌ای از رنگ هستین، اینکه چه رنگی استفاده کردین، اینکه مداد رنگیتون بر چه پایه‌ای هستش. همه اینا تأثیر میذاره روی اینکه شما بتونین فشار دست درست رو انتخاب بکنین. معمولاً فشار دست کم برای وقتاییه که مثلا میخواین یه تاچ خیلی کمی از یه رنگی رو به کل نقاشیتون بدین. مثلا احساس میکنیم کل صورتی که نقاشی کردیم یه مقدار رنگاش سرده، با زرد یا با نارنجی میان یه تاچ خیلی ظریف از زرد و نارنجی رو به کارتون اضافه میکنیم و توی این حالت باید فشار دستتون خیلی خیلی کم باشه. یا معمولا توی استفاده از رنگ‌های تیره مثل مشکی یا قهوه‌ای تیره ما فشار دستمون کمه. همونطور که گفتم معمولا، چون ممکنه که توی یه جاهای احتیاج داشته باشیم که از فشار دست زیاد از رنگ‌های تیره استفاده بکنیم. یا اینکه معمولا وقتی بخوایم رنگمون رو پرداز بکنیم، یعنی که کاملا بافت مقوامون رو ریز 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 پر بکنیم تا یه بافت خیلی نرمی داشته باشیم، یعنی حالتی که معمولا توی اجرای پوست صورت توی نقاشی هایپر رئال یا رئال داریم به این شکل هستش و توی این حالت هم فشار دستمون کمه. اما فشار دست زیاد معمولا برای رنگ‌های روشن مثل سفید، کرم، لیمویی استفاده میشه و دیگه اینکه فشار دست زیاد خودش یکی از تکنیک‌های نقاشی با مداد رنگی یعنی صیقلی کردن هستش و ما وقتی بخوایم رنگمون رو صیقلی بکنیم از فشار دست زیاد استفاده میکنیم، ولی اگر در جای نادرست یا تو زمان نادرست رنگمون رو صیقلی بکنیم دیگه بافت مقوامون رو پر کردیم و نمیتونیم رنگ‌های جدیدی، لایه‌های جدیدی به کارمون اضافه بکنیم. پس زمان استفاده از صیقلی کردن هم یکی از اشتباهاتی هستش که معمولا بچه‌ها باش سر و کار دارن و شما باید بدونین که چه موقع بافت مقواتون رو پر بکنین. اشتباه دوم که متاسفانه اصلاً بهش پرداخته نمیشه، هیچ کس تقریبا راجع بهش صحبت نمیکنه، ندونستن بیس مداد رنگیتونه.
یعنی مداد رنگی که داریم باهاش کار میکنین اویل بیسد هستش یا وکس بیسد هستش، یعنی بر پایه روغن یا بر پایه مومه. چون که هر کدوم از این مداد رنگی ها چه بر پایه روغن باشه چه بر پایه وکس یا موم باشه باید باهاشون یک رفتار متفاوتی بشه و تأثیر داره روی این که فشار دستتون موقع استفاده از اون مداد رنگی چقدر باشه، نمیدونم تو چه لایه ازش استفاده بکنین. در نتیجه دونستن این که مداد رنگی که داریم باش کار میکنین بر پایه روغنه یا بر پایه وکس هستش بسیار بسیار مهمه. مداد رنگی های معروف خب خیلی مشخصه که بر چه پایه‌ای هستن. هر چقدر که لول مداد رنگی میاد پایین تر از حالت آرتیست و حرفه‌ای خودش فاصله میگیره و میره به سمت مداد رنگی هایی که برای نقاشی بچه ها ازش استفاده میشه، معمولا دیگه مشخص نیست که بر پایه روغنه یا وکسه. حتی اگر از کارخونه سازندش هم بپرسین خیلی اطلاعات درستی بهتون نمیده و یک سری از کارخونه ها فکر میکنن که اگر بگن بر پایه موم یا وکسه بهتره، چون در اون حالت مداد رنگی نرمتر هستش. و ممکنه که بهتون اصلا اطلاعات درستی ندن و اصلا کلا عده تفاوت بین موم و روغن رو نمیتونن تشخیص بدن. در نتیجه برای همینه که من همیشه اصرار دارم که یه حد اقلی داشته باشه مداد رنگی که میخوایم باش کار حرفه‌ای انجام بدین و با هر مداد رنگی که برای رنگ و میزی کار بچه‌ها استفاده میشه کار حرفه‌ای نمیشه انجام داد. گفتم که بین مداد رنگی‌هایی که بر پایه مومن و مداد رنگی‌هایی که بر پایه روغنن تفاوت‌هایی وجود داره. این تفاوت‌ها رو مفصل توی ویدیوی پریسماکالر بخریم یا پلیکروم بخریم براتون توضیح دادم، چون مداد رنگی پلیکروم فابر کاستل بر پایه روغن، پریسماکالر بر پایه وکسه و به خوبی این دوتا رو با همدیگه مقایسه کردم. اگر که اون ویدیو رو ندیدین لینکش رو این بالا دارین میبینین، این زیرم میذارم براتون توی کپشن که اگه این بالا نزدین ویدیو رو نخواستین قطع کنین از توی کپشن بتونین پیداش بکنین. حتما برین تفاوت‌های این دوتا مداد رنگی رو با همدیگه ببینین و اینکه حتما از این به بعد قبل از خرید مداد رنگیتون بدونین که دارین چه مداد رنگی بر چه پایه‌ای میخرین، یا اگر که دارین مداد رنگی حتما برین تحقیق کنین ببینین که مداد رنگیتون بر چه پایه‌ای هستش و با توجه به اون با مداد رنگیتون رفتار بکنین. اشتباه سوممون تیز نبودن نوک مداد رنگی ها هستش. تیز بودن یعنی کاملا تیز بودن، نه اینکه مثلا مدادتون کند نباشه. کامل باید مدادتون تیز باشه، خصوصا اگر دارین میخواین به سبک هایپر رال یا رالیسم کار بکنین. نوک مداد اگر تیز باشه باعث میشه که بافت کاغذتون به راحتی پر بشه و در واقع مغزی مدادتون به راحتی داخل خلل فرج کاغذتون بره و اون رو کامل پر بکنه و در واقع اون بافت نرم و صافی که میخواین رو به دست بیارین. اما نوک کند مداد توی خلل فرج کاغذ نمیره و باعث میشه که شما برای اینکه اون خلل فرج رو بخواین پر بکنین مجبور بشین لایه های زیادی روی همدیگه کار بکنین و بی خودی لایه های زیاد روی همدیگه کار بکنین و رنگ ها چرک و کثیف بشن و در نهایت اصلا ظاهر خوبی نخواهد داشت. پس تیز بودن نوک مداد رنگی خیلی مهمه. دلتون نسوزه، لطفا مداد رنگیاتون رو دائما تراش بکنین. اشتباه چهارممون استفاده از زیرسازهای نامناسب یا استفاده از حلاله‌های مداد رنگی تو جای نادرست هستش. زیرساز نادرست مثل وقتی که شما میاین از یه پاستلی استفاده میکنین که رنگش خیلی متفاوت با رنگ مداد رنگی هستش که روش میخواین
کار بکنیم و چون پاستل گچی پودریه و یه جورایی فرار از روی مقوا میتونه بیاد روی سطح مداد رنگیتون و کاملا رنگاتون رو چرک و اصلا یه چیز وحشتناکی بکنه. یا مثلا استفاده از ماژیک راندو توی زیرساز نقاشی‌هایی که یا خیلی سایه های لطیفی دارن یا قراره که هایپررئال کار بشن و قراره که روشون مثلا کاتر بخوره و تکنیک کاتر کار بشه. دقیقا ماژیک رانده ها چون میان بافت مقواتون رو کامل پر میکنن و رنگی میکنن، تکنیک کاتر دیگه روشون جواب نمیده، یا اینکه دیگه سایه ها اونقدری که شما دوست دارین لطیف نمیشن. پس باید بازم حواستون باشه که از چه زیرسازی برای کارتون استفاده میکنین. یا مثلا حلال ها، مثلا از وازلین یا تربانتین برای در واقع بلند کردن مداد رنگیتون استفاده میکنین. اگر اینجا تعجب کردین که مگه میشه از وازلین و تربانتین هم استفاده کرد، پیشنهاد میکنم حتما این ویدیوی پیج اینستاگرامم که دارین توی تصویر میبینین و بریم ببینین، ترفند جالبیه برای محو کردن مداد رنگی. حالا اگر که در جای نادرستی از این حلال ها استفاده بکنین، باز هم بافت مقواتون رو زودتر از موعد پر میکنین، ممکنه که رنگ هاتون با هم دیگه ترکیب خوبی نسازن در نتیجه ترکیب با این حلال ها، ممکنه که دیگه نتونین تکنیک کاتر روش کار بکنین. پس باز هم خصوصا توی نقاشی هایپررئال باید حواستون باشه که تو چه مرحله ای انتخاب میکنین حلال ها رو یا زیرساز ها رو و اینکه چه زیرساز و چه حلالی استفاده میکنین. پس تمام اینا انتخابشون میتونه یکی از اشتباهات توی نقاشی مداد رنگی باشه. و اشتباه پنجم و آخر این هستش که شما کاغذی که انتخاب کردین مناسب با سبکی که دوست دارین کار بکنین نیستش. معمولا کاغذهای با بافت زیاد، گرماژ بالا، برای ایجاد یک سری افکت و بافت‌های خاصی توی نقاشی مداد رنگی استفاده میشن. مثلا اگر کاغذ آبرنگ بردارین و روش کار بکنین، نمیتونین باهاش هایپررئال بکشین چون اونقدر بافت کاغذ زیاد هستش و ضخیم کاغذ که نمیتونین اون خلل فرج رو به خوبی پر بکنین و یه سایه های خیلی نرمی داشته باشین. کاغذ آبرنگ اگر برای مداد رنگی استفاده میکنین باید در واقع انتظار یک بافت و افکت خاصی رو داشته باشین و معمولا کاغذهایی که بافت خیلی کمی دارن، 150 گرم، 100 گرم، 120 گرم، حتی بعضی از کاغذهای 200 گرم که بافت خیلی کمی دارن، معمولا اینا برای نقاشی هایپررئال استفاده میشن. در نتیجه موقع انتخاب کاغذتونم باید حواستون باشه اولا بافتش چیه، دوما ضخامتش چیه، چقدر مقاومت داره در برابر لایه هایی که شما قراره کار بکنین، چون نقاشی مداد رنگی اصلا بر پایه لایه گذاری های زیادی هستش. معمولا مقوایی که برای نقاشی هایپررئال مداد رنگی استفاده میشه مقوای 150 یا 155 گرم اشتنباخ هستش. البته داخل ایران، خارج از کشور قطعاً گزینه‌های بیشتری دارین. مثل همیشه ممنونم که تا اینجای ویدیو همراهی کردین. میدونین که خیلی دوست دارم از ویدیوهای من حمایت بکنین. کانال یوتیوب من رو سابسکرایب بکنید. پیج اینستاگرامم به آدرس لیلون آرت رو لطفاً فالو بکنین. دیگه اینکه دوره هم که میدونین توی کانال تلگرام که این زیر آدرسش رو میبینین میتونین اطلاعاتش رو بخونین. همین توی ویدیو بعدی میبینمتون.